أينما كنا أينما بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس ما درس اسماء الله الحسنى که نامهای الله باید ما نامهای الله را بدانیم و معنیش را نیز بفهمیم که این نامها به چه معنا دلالت می کند. اولین نامی که در قرآن بسیار آمده است این الله می باشد و الله نیز اولین نام را بر خودش وقتی که خبر داده است این اولین نام را الله اول خوانده، سپس دیگر نام ها را به این اضافه کرده است. میبینیم که الله در سوره حشر وقتی که چند نامهایش را ذکر کرده است، در اولینش جای اول ابتدا اول الله را آورده است. الله گفته است هو الله الذی لا اله الا هو عالم الغیب والشهاده هو الرحمن الرحیم. سپس هو الله الذی لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما یشرکون. هو الله الذی، او الله می باشد، نیست اللهی که نیست معبود غیر از او، این الله می باشد. می بینیم که وقتی که ما الله می گوییم حتی دو لبهایمان نمی جنبد. الله این معنایش معبود می باشد که سزاوار عبادت، که ما را از نیستی به هستی آفریده است و ما او را باید عبادت بکنیم. وقتی که ما الله میگوییم دلهایمان آرام میگیرد. اللهی که مهربانی الله بر ما کتاب فرستاده است و ما را در آفریده به حال خود نگذاشته است، پیامبرها را فرستانده تا که ما هدایت یابیم، راه سعادت را بیابیم. الله دلهایمان با دوست داشتنش پر میگردد. میبینیم که ما الله را دوست داشته پرستش میکنیم. بعضی شخص ها راهبرهای خود را از ترس پرستش میکنند، اگر او نباشد دیگر او را اطاعت نمیکنند. ما الله را در نهان و در آشکاری عبادت میکنیم، به او توکل میکنیم و او را دوست داشته پرستش میکنیم و به او امید داریم و از او میترسیم. ذلك بأن الله هو الحق، الله حق می باشد، سزاوار عبادت می باشد، زیرا بر ما به تمام نعمت ها را داده است. الله خودش یک مثال میزند که خودش را با این مثال میشناسند که چگونه الله است. در قرآن میگوید که ای مردم، اگر شما 10 راهبر دارید، یک نفر 10 راهبر دارد، یک نفر یک راهبر دارد، یک فرمانروا دارد، آیا این هر دو برابرند؟ یک شخص به 10 کس خدمتگزاری میکند، یک شخص به یک نفر خالص خدمتگزاری میکند. آیا هر دو برابر هستند؟ البته برابر نیستند. هر شخصایی که 10 راهبر دارند، این خدمتگزار از آنها ناراضی است، زیرا این 10 راهبر به او کار میفرمایند که او استراحت را نمیداند. یکی میگوید این کار را بکن، یکی دیگر نکن میگوید، یکی میگوید هنگام شب کار میفرماید، یکی هنگام روز. او استراحت ندارد. امروز شخصایی که خود به خود 10 راهبر گرفتن، کمونیستی و اشتراکی و دموکراتی و دیگر حزب ها را همچون راهبری خود قرار دادند.
آنها در اضطراب و در حیرت هستند، بیزار شدند. اما یک شخصی که الله را رهبر خود قرار داده است، او در استراحت می باشد. او قانون الله او را آرام کرده است. برای همین ما باید الله را دوست بداریم، الله را عبادت بکنیم دوست داشته، که الله بر ما تمام نعمت ها را داده است. به کلمه لا اله الا الله میبینیم که شخصایی که الله را دوست داشتند بر کافران جنگ میکنند. پیامبر صلی الله علیه و سلم با کلمه لا اله الا الله سرزمین مبارک خود را ترک کردند و از ابو لهب و خویش تبار دست کشیدند برای الله مهربان، چون که الله را دوست می داشتند. حتی همسران خود از شوهرهایی که کافر بودند آنها طلاق گرفتند. میبینیم ما به کلمه لا اله الا الله وقتی که الله را دوست بداریم، تمام چیز بر ما ترک کردنش آسان می باشد، چون که یکی از نام های الله این نام الله، الله لا اله الا هو الحی القیوم، این اسم الله الاعظم می باشد. نامی هر کسی که با چنین الله را خوانده است دعایش اجابت گشته است. برای همین ما الله رو بشناسیم. الله معنایش معبود می باشد، شخصی که سزاوار پرستش می باشد، سزاوار اطاعت می باشد، که ما را از نیستی به هستی آفریده است و در دنیا و آخرت راههایمان را نشان داده است. الله رو فهمیدیم که نامش این معبود است، معبودی به حق، که ما الله را دوست می داریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.